خوب هستین ساعت؟ شکر. چی مصروفیت دارین اینجا؟ مصروفیت ما برادر قانم اینجا کراچیوان هستیم. درست. 20 سال میشه که ما کراچیوانی میکنم. 20 سال. شما باور به خدا کنین که ما روز 300 پیداگر نیستیم. درست. از حکومت غنیش تا حالا خوب بخینید پلاستیک جمع میکنین، پلاستیک هم پیدا نمیشه که ما در دگدان بسوزانیم. یعنی شما باور به خدا کنین کرای موتر 20 روپیه است. ما از مندهی شهر کابل که نزدیک حوزه اول کابل است تا چلستون پیاده میرم. به خاطر 20 روپیه پیاده میرم، پیاده میایم. پیسه نان نداریم. شما باور به خدا کنین که ما امروز اولادم در سر خونشته بود نان میخورد، گفتم نان کم بخور که قیمتی است. دیگه چی بگویم؟ دولت در قصه ما نیست. کل ملت همو تو اعلا کده، به سرنوشت اعلا کده. ملت هیچ چیز حیران مانده که دست به دامن کی دراز کنه. حیران مانده. از ملل متحد خواهش میکنیم که غم افغانستان بخوره، غم ملت افغانستان بخوره. نه نان دارن، نه او دارن، به سرنوشت ماندن. این ما کراچیوان هستیم، باور به خدا کنین پلاستیک جمع نمیشه که ما در دگدان بسوزانیم. نان نداریم، یک وقت نان میخورم، دو وقت نمیخورم. دیگه چی بگویم ما بدر؟ این دولت نیست. چی رقم دولت است؟ 30 میلیون جمعیت گرفتی، نان دادن نمیتونی. دل مردم بیخی از زندگی سرد شده، کل مردم ناامید است. در مندهی در شهر کابل کار پیدا نمیشه. نان است، نیاو است که مردم بخوره. یک هفته میشه به قرآن، به خدا، به رسول خدا قسم که ما دسلاف نمیکنیم. دیگه چی بگویم از این بالاتر؟ 20 روپیه کرای موتر لینی است. 20 روپیه ما نداریم، هم 20 روپیه هم که بتیم. در پای پیاده میریم، پیاده چلستون تا اینجا پیاده میریم، 8 تا چلستون پیاده میریم. دیگه چیز گفتنی ندارم. بیادر یک بوجیارد 3500، یک بیبروغن 3500. ما روز 100 روپیه پیداگر نیستیم، روز 50 روپیه پیداگر نیستیم. خب مردم ما شما پیداگر هستیم؟ دولت حتی صدای ما را نمیشنوه. هیچ کس در قصه ما نیست. اینا میخواد گفتنی من بود، دیگه گفتنی ندارم.